سلام عزیزان، به کانال یوتیوب آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه رولت خامه‌ای با شما هستم. رولت از جمله شیرینی‌های بسیار محبوب در کشورهای ایران و افغانستانه که معمولاً با تزیین‌های مختلفی سرو میشه. اگر حاضر هستید طرز تهیه این شیرینی رو با هم تماشا می‌کنیم. کار رو با چرب کردن ظرف رولت و قرار دادن کاغذ روغنی در اون شروع می‌کنیم. ما برای این شیرینی به 5 عدد تخم مرغ نیاز داریم. ابتدا زرده و سفیده تخم مرغ ها رو از هم جدا می کنیم. در ظرفی مناسب زرده تخم مرغ، شکر و مقداری نمک رو با همزن دستی مخلوط می کنیم. سپس شیر و روغن مایع رو هم به ترتیب و به آرومی اضافه می کنیم و هم می زنیم. وانیل رو هم اضافه میکنیم و به هم زدن ادامه میدیم. آرد بیکینگ پودر رو از الک عبور میدیم و به مواد اضافه میکنیم. پس از اون در ظرف دیگه سفیده تخم مرغ و شکر رو با همزن برقی هم میزنیم تا سفیده کاملا پف کنه. مخلوط سفیده و شکر رو به ظرف اصلی اضافه می‌کنیم و به آرومی هم می‌زنیم. خمیر رولت رو در سینی مخصوص فرن می‌ریزیم و پس از آن چند بار سینی رو به سطح کار می‌کوبیم تا مواد به صورت یک دست در همه جای سینی پراکنده بشه. در فرن از قبل گرم شده با دمای 170 درجه سانتیگراد به مدت 14 دقیقه قرار میدیم. پس از پخت رولت رو بر روی یک حوله تمیز قرار میدیم و کاغذ روغنی رو جدا می‌کنیم. حوله رو همراه با شیرینی رول میکنیم تا رولت فرم پیدا کنه. به همین شکل اجازه هم میدیم که کاملا خنک بشه. بعد از اینکه شیرینی کاملا به دمای محیط رسید، سطح داخلی اون رو خامه فرم گرفته قرار میدیم و دوباره اون رو رول میکنیم. شیرینی به همین شکل و بدون تزیین هم بسیار خوشمزه است. اما اگر دوست دارید مشابه کاری که من انجام دادم، رولت رو از وسط به 2 قسمت تقسیم می‌کنیم. روی یکی از اونها شکلات تخته آب شده می‌ریزیم و در یخچال نگهداری می‌کنیم تا خنک بشه. قسمت دیگه رو هم با پودر قند و خامه کاکائویی فرم گرفته تزیین می‌کنیم. نوش جان، امیدوارم شما هم این شیرینی خوشمزه رو تهیه کنید و از نتیجه کارتون راضی باشید. خوشحال میشم تجربیاتتون رو از نحوه پخت رولت با من به اشتراک بگذارید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایکش کنید، بین دوستانتون به اشتراک بگذارید. اگر هنوز عضو کانال یوتیوب من نشدید لطفاً همین الان روی دکمه سابسکرایب و زنگ کنار اون کلیک کنید. ممنونم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید.